با یه تکنیک ساده میتونید لباساتون رو از سادگی در بیارید و لباسهایش خیلی شکل و خاص داشته باشین. تکنیک زاویه دوزی تکنیکی که امروز میخوام تو این ویدیو بهتون آموزش بدم. سلام، من مرضیه هستم. به کارگاه کوچیک من خیلی خوش اومدید. برای دیدن این تکنیک کوچیک اما کاربردی تا انتها همراه من باشید. زاویه دوزی یعنی اینکه شما لباستون رو به گونه‌ای طراحی بکنید که دو قسمت لباستون در نهایت به این صورت باشه. این قسمت میتونه خط CF لباستون باشه و این قسمت میتونه پایین لباستون باشه یا حتی میتونه توی یقه ها اجرا بشه. توی این مدل زاویه‌ای که اینجا ایجاد شده زاویه 90 درجه است. این برش و زاویه رو شما موقع طراحی الگو به هر طریقی که خواستین میتونید داشته باشین که در انتهای همین ویدیو یک نمونه زاویه دوزی روی یقه آمریکایی رو بهتون نشون میدم. خب الان تو این مدل تکه هایی که جدا شدن از همدیگه زاویه 90 درجه دارن. این یک تکه لباس و این هم تکه دوم لباس. من با تکه ها رو با رنگ های مختلف نمایش میدم که توی تصویر بهتر متوجه بشین. برای هر دو تکه در قسمتی که قراره به هم دیگه دوخته بشن 1 سانت زاپاس دوخت میذاریم. این تکه به این قسمت باید دوخته بشه، برای این قسمت بوده. ببینین در نهایت کار ما باید به این صورت در بیاد. اینجا و اینجا هم 1 سانتی متر. شروع میکنم رو به رو قرار میدم، از قسمت بالا رو به رو قرار میدم. یک زل رو توی 2 مرحله باید زاویه ها دوخته بشن. این زاویه این گوشه رو سوزن میزنم، دقیقاً میذارم روی زاویه زیری، زاویه روی زاویه. خب حالا شروع میکنم ضلع بالایی رو میدوزم. تا کجا میدوزم؟ دقیقاً تا سر همین علامتی که اینجا دارم، این زاویه‌ای که اینجا سوزن زدم. اگر که دیدین هنوز سوزن شما جا داره که به علامتتون برسه، الان علامت من اینجاست، به اندازه یک بخیه خیلی ریز هنوز جا دارم تا به این علامت برسم. درجه دوخت رو خیلی کم میکنم، مثلا روی نیم میذارم و یه بخیه دیگه میرم. این یه دونه بخیه سوزن من رو اوورد دقیقاً گذاشت همون جایی که خط زاویه‌ام بود. محکمش میکنم. حالا کار رو از زیر چرخ در میارم به این صورت. حالا باید این زل روی این زل بالایی قرار بگیره. برای اینکه بتونه این تکه راحت برگرده، یکی از زاویه های ما حالت تو رفته داره. ببینید یکیش حالت بیرون رفته است، یکیش حالت تو رفته است. اینی که حالت تو رفته داره رو از گوشه همین زاویه یه چرت مورب میزنم تا بغل دوختم. ببینید از این زاویه دقیقاً تا بغل دوختم یه چرت اوریب میزنم. ما این تکنیک رو توی دوخت یقه انگلیسی هم استفاده کردیم. خب الان فقط لایه بالایی، ببینید لایه زیری رو کاری ندارم، فقط لایه بالایی رو یه چرت میزنم تا کنار دوختم به این صورت. حالا خیلی راحت این بر میگرده به این صورت و این دوتا زل روی همدیگه قرار میگیرن. چک میکنیم که خطوط زاپاسمون روی همدیگه قرار گرفته باشن. حالا این زل رو میدوزم. وقتی که میخواین بدوزین تو مرحله اول مهم نیست کدوم رو سمت شما باشه، ولی تو مرحله دوم اون قسمتی که چرت خورده باید سمت شما باشه. الان این قسمت صورتی چرت خورده، پس به سمت من قرار داره. خب میام و باید از کنار همین چرت دقیقاً عبور کنم و میام بیرون. دیگه نیازی هم نیست که دوخته سرقائمه بزنم. خب حالا ببینید این رو برمیگردونم. هنوز کار من اتون نشده، ولی ببینید گوشه کار و زاویه چقدر تمیز و زیبا بدون هیچ کیس و یا پله اینجا دوخته شده. برای اتو کاریشم بسته به این که جنس دوتا پارچه‌ای که دارید استفاده میکنین به چه صورت باشه، اینها یا درزش میخوابه به سمت تکه بزرگتر یا به سمت تکه کوچکتر. الان چون رنگ زرد برای من سبکتره
درز داره میخوابه به سمت تکه زرد رنگ. اصلا کاری نداشته باشین که به زور بخواید این رو به یک سمت بخوابونید. ببینید خواب پارچه به کدوم سمته، به همون سمت اتو کنید. این قسمت میمونه، این قسمت رو ببینید اضافه است. این رو به همین حالت این دوتا رو میخوابونم. این رو یه چرت ببینید این شکلی، این اضافهش زده میشه به همین ترتیب و یه اتو میشه. حالا ممکنه یه سوال براتون پیش بیاد، این زاویه ممکنه اینجوری قائمه نباشه، ممکنه یک زاویه کوچیک باشه، یک زاویه تند باشه، هیچ فرقی نمیکنه. تکنیک های دوخت همگی مثل همن. ببین الان فرض کنید این یک تکه از یقه شماست. زمانی که برای یقه میخوایم زاویه دوزی کنیم معمولا زاویه ما زاویه تند میشه، ولی باز بستگی داره به الگو و مدلی که داریم. ببین الان یک زاویه اینجا من دارم که میخوام اینا رو به هم دیگه بدوزم. مجدد هیچ فرقی نمیکنه. زاپاس های دوخت برای سر زاویه هایی که قراره به هم دیگه دوخته بشن به یک اندازه باشن، 1 سانت و 1 سانت. این زاویه باید به این زاویه دوخته بشه، این زل هم به این زل دوخته بشه. علامتش رو میزنیم که اشتباه و جابجا زل ها رو به هم دیگه فیکس نکنیم، چون اینجا یه مقدار زل ها شبیه همن، ممکنه اشتباه کنید. حالا این زاویه رو از اینجا رو به رو این زاویه اینجا روی این زاویه که اینجا داریم فیکس میشه. دقیقاً زاویه ها باید روی هم دیگه باشن. حالا ببینید این زل قراره روی این زل دوخته بشه. این علامت، این هم این علامت. اگر علامت رو نذاریم ممکنه اشتباه بدین زل رو اینجا بدوزیم. پس ببینید دقیق تنها تفاوتی که زاویه های تیز دارن با زاویه های قائمه در اینه که باید حواستون باشه که توی مرحله اول زل ها رو به هم دیگه درست بدوزید. خب میام و مثل مرحله قبلی این زل رو میدوزم تا سر زاویه. زاویه دوزی رو روی پارچه های کوچیک، روی تیکه های پارچه، مثل حالتی که من الان دارم آموزش میدم تمرین بکنید که توی لباس های اصلیتون به مشکل بر نخورید. خب الان دقیقاً سوزن من کاشته شد سر زاویه. دیگه نیازی نیست دوخت و کوچیک ترش کنم. برمیگردم تا اینجا به این صورت شد. خب حالا اون زاویه‌ای که فرو رفته است، ببین الان زیری زاویهش فرو رفته است، تا سر از قسمت زاویه تا سر دوختم رو چرت میزنم. تکه زیری میره کنار و فقط رویی رو چرت میزنم. خب حالا ببینید راحت برمیگرده به این صورت و این دوتا زل به هم دوخته میشن. دوباره از سمتی که چرت داره باید به سمت من باشه و دوختم رو شروع میکنم. این انتها رو قشنگ با دستتون بدید پایین و دقیقاً از کنار چرتتون عبور کنید. ببینید چرت اینجاست، دقیقاً از کنارش عبور میکنم و میام بیرون. به همین زیبایی و تمیزی این زاویه هم دوخته شد. هیچ کیس و جمع شدگی رو قسمت نوک تیز زاویه دیده نمیشه. این اضافات دورش رو دیگه میتونید آرایشش کنید و یه اتو روش بزنید و درس هم اجازه بدین به هر سمتی که تمایل داره بخوابه. معمولا درس‌ها به سمت اون تکیه از پارچه که سبک‌تره میخوابه و یه اتو روش بزنید. ببینید دوستان، من از این تکنیک زاویه دوزی در این قسمت این کتی که یقه آمریکایی داره استفاده کردم و بسیار بسیار زیبایی خاصی به لباس من داده. این تکنیک رو شما میتونید در انواع یقه هاتون هم استفاده کنید. اگرم که دوست دارین الگو سازی و دوخت این مدل یقه آمریکایی رو یاد بگیرین، ویدیوی بعدی رو حتما ببینید.